پیش از اینکه گزارش رو شروع بکنم، یک چیزی که اینمی بچه همیشه از من پرسان میکنه یا سوال میکنه، میگه که امی آخرش چی میشه؟ یکی کار میکنه، یکی استاد است، یکی میره که سرگردان است، یکی با پیسه کرایه را احتیاج است، دیگه کارش فوق العاده خوب است. امی آخر چی میشه؟ باز ما برای هر وقت میگم که هر چی که رضای پروردگار باشه اونمون میشه. بیم خدا به خداوند بسپاریم، بدون شک هیچ بنده خود را به هیچ نمانده، هیچ شک هم نداشته باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدیم. ما اینمی لحظه آمدیم در جای ایستاده هستم که مربوط به ناحیه پنجم شهر کابل میشه. اما یک چیز را صادقانه بگویم، در این وقتا بچه زیاد شهر و بازار تغییر کرده نه؟ امی هر بخش کابل که ما میریم گزارش تهیه میکنیم حتما یک بغل و بغلش یک تغییر کرده، نو شده، کاغذ پیش شده. هر نظامی که کار کرده خانه شاباد و این حکومتی هم که کار میکنه بازم خانه شاباد، این که در آینده کی چه خدمت میکنه، خانه از امو هم آباد. هر کسی که یک بلس به وطن خدمت میکنه خداوند داشته باشش. گپ از میگه دل که بسوزه از چشم کور آب میره. به هر حال مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه. اونو قسمت روبرو طرف غرب گفته به طرف چهارراهی قنبر رفته سرک، طرف سمت افشار میشه و این سیراهی که یک سرک به طرف خوشحال خان وصل شده، این قسمت هم مربوط به خوشحال خان میشه. اما این که چه نام داره اونو قسمت است ما باز بعداً سرش صحبت خواد کردم. تغییرات بر روایت تصویر ببینین. آمدیم که امروز از مردم همین منطقه حکایت های از روزگارشان بشنویم. این که روزگارشان چگونه سپری میکنن، کی گله داره، کی شکایت داره، کی دلکش جوش میزنه. از همین قبیل گپا هست. استاد حفیظ ما از دارگی سیمی اندیوالیم بیادر خانده مثلا اید اوغان است، اندیوال دارم تاجیک است، اندیوال دارم پنشیری است، ازبک است. هر جای دنیایی که باشیم بازم وطن است. هیچ جای کوچه‌های خاکپرش، قربان کوچه‌های خاکپرش. این سن بالاست، خیلی سن بالاست. چند ساله باشی؟ 66. این یواسانه ها را برات جور کردن نکردن؟ مزه کرد نکرد؟ روز که آمدیم یکی پندانده بود. من گفتم کلش سیاس دیدم سفید شده. دیگه قزلستان دیگه علما یک دلم بگو زنده باشه. نام خدا. جور خاصی حفیظ جان. صدای داری تو به چاش دوباره. چی کنیم حفیظ جان خان جور خاصی. سلام. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ خیر است ان شاء الله. ماندن باشید. خوب است لالا. خوب است؟ بخیر هستید؟ یا یکی طرف بیاین، یکی طرف این. نمی رقم که مقبول معلوم شد. استاد حفیظ خوب هستید؟ جان شکر است. ما هنوز شاگردام نیستیم. نه بخیر باشید استاد حفیظ جان. شما تاجی سر ما هستید. استاد حفیظ ما یک کاری تو را میگه بسیار خوشم میاد که دایم وقت یک آدم بسیار مهربان، بسیار خیرخواه. استاد حفیظ یک گفتنی داشتیم در باره قوم و قومگرایی. استاد حفیظ ما از دارگی سیمی اندیوالیم بیادر خانده مثلا اید اوغان است، اندیوال دارم تاجیک است، اندیوال دارم پنشیری است، ازبک است. ما یک گفتنی خاصی ما همی است که نکنین به لیاز خدا امی وطن که از خاطر که جور نمیشه، از خاطر هم قوم و قومگرایی است. تابکای اگه ما از داره هستیم تا اوغان هستیم گوشت میگه از پوست از گوشت جدا این نداره. استاد حفیظ یک گفتنی خاصی ما همی است قوم و قومگرایی نکنین. تا بکای اگه این اندیوال ما سوغان ما وزی دایم وقت در یک جای کار میکنیم، یک جای هستیم، هر کس میبینه خود این خداوند کلگی راست کرده. این تو نیست که تنها یک هزاره را برای خودش راست کرده باشه. کلی ما از یک کشور هستیم، از یک خاک هستیم دیگه. تشکر استاد حفیظ. قربان سر چپا تو نمیشه تول نام تو ما بگو. مهدی جان هستم. نمیمونم که بری. آفرین به شکتان است. من میگم خانه تعصبگر نمانه. اولین گپای ما با شما دو نفر بود. امی کل قوما که است یا اقوام بگویم که جمعش میشه،
کلش تاج سر است، نور دیده است. کل ما یکی باشیم والله اگه هیچ کسی چیزی کرده بتونه. با خدا امی دمی اول گزارش که یک کس بیاید و بگوید قوم پرستی نکنین دیگه تا آخر می گزارش هم مزه میکنه. مرا اینال دیگه اینال چالان شدم نه. بخیر باشید. خوشم آمده میگم. بخیر باشید. همین گزارش مقبول ساختیم. خانه کلتان آباد. بخیر باشید. خوشحال شدم. با عزت باشید. قربان سلام. بریم با عزت باشید. خدمت بخیر باشید. خانه آباد بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. بیا بیا. سلام افیز جان قد صحت شما خوب است سلامت هستین فامیلا خوب است شما خوب است قربان شما سلامت باشین زنده باشین شما خوب هستین سلامت هستین سلامت باشید سلامت باشین الحمدلله خدا را شکر سلام میرسانند خدمت شما از موتر تیز شدم شما را دیدم خیلی موتر از شما بله ما گفتم که شما را زیارت نکنم هیچ امکان نداره شما خوب هستین قربان قدمایتان سلامت باشین نامتان بگوید اسم من مهدی هستم از کشور هلند اومدم خب مهدی جان شما از هلند آمدید بله بله چند سال بعد از هلند آمدید ما تقریبا 5 سال پیش برای یک هفته یک نیم هفته آمده بودم دیگه این بار تقریبا برای 20 روز آمدیم دیگه آمدیم که آب و هوای وطن خود زیارت بکنیم چی گپا بود در هلند بگو نه از افغانای ما اگه داره قصه بگو که ما خبر شیم که چی گپ پس میگه چی میگذره همه که مصروف کار و بار روز روزگار زندگی خود هستن دیگه بازم آدم در هر کشوری که باشه در هر جای دنیایی که زندگی بکنه به وطنش نمیرسه هر کار که بکنیم وطن ماست وطن دارای ماست دوستای ماست نازنینای ماست هر جای دنیایی که باشیم بازم وطن است هیچ جای کوچه‌های خاک پرش قربان کوچه‌های خاک پرش هر جای دنیا که بازم آدم بره بازم مرشی نباشه وطن است وطن خود ما دوست داریم تمام افغانای نازنینی که در هر گوشه و کنار دنیایی که زندگی میکنن بازم دلشان میتپه که پس برگردن بیاین در وطن خود ببینن هم وطن خود ببینن کشور خود ببینن خدا را شکر کشور داریم وطن داریم زندگی داریم مردم داریم کلتور و فرهنگ و عنعنات داریم چه وقت قدر وطن سر آدم میزنه که یک چند وقت آدم دور باشه اینه مثل خودم ما واقعیت برتان بگم ما وطن خود زیاد دوست دارم دیگه کسایی که تازه رفته برای 1 سال 2 سال 3 سال کشورهای خارج برش خوب میگذره اما بعد از اینکه بسا بعد از یک مدت 2 سال یا 3 سال یا 4 سال که سفری میشه باز بعد از او قدر وطن میسرش متوجه هستین دلک آدم میتپه میگه بگردم وطن خود ببینم کشور خود ببینم من مثالش از وقتی که آمدیم خدا را شکر گوشه و کنار کابل خود وقتی که میبینم بسیار زیاد بسیار زیاد خوش میشم وطن خودم میبینم و وطن خودم میبینم بسیار زیاد خوشحال میشم خدا را شکر آرامی است خدا را شکر اهمیت است دیگه امیدواری که ما داریم و یک آرزویی که داریم و یک تقاضایی که از حکومت فعلی افغانستان ما داریم این است که اگر مکاتب برای اطفال نازنین ما طبقه و ناز باز شود باور بکنین که اگر بگوییم که 100% نه شاید 70% 75% مردم افغانستان باور بکنین برمیگردن میاین به وطن خود شخصا مثلا من خودم در خانواده ما مثلا طبقه ناز هست وجود داره در هیچ خانواده نیست نباشه هست بله اونا هم دوست دارن که بیاین برگردن به وطن خود زندگی بکنن اما متاسفانه وقتی که در مکاتب در تحصیل برای جوانا که باز نباشه ما نمیتونیم بسازیم بخصوص به روی دختر خانما و خواهرها و مادرای بار بکنیم روز یک بحث کردیم یک جای اگر مرد خانه میره پشت یک لقمه نان بله تنها به مکتب روان کردن نمیشه که مثلا مکتب روان کنی دخترت که در اونجا یاد بگیره وقتی از مکتب جایی است که فقط یک راهنمایی میکنه بله ولی 90% دیگه برمیگرده به همون مادر که باید با سواد باشه و او اولاده اونمو درسی که در مکتب برش میگن در خانه پس کتش تکرار کنه اگر مادر از سواد نداشته باشه دیگه باز از این به اون طرفش بله ما یک جمله کوتاه دیگه هم میگم مثلا ما از وقتی که در شهر کابل آمدیم در افغانستان آمدیم مثلا جوانا رو وقتی که میبینیم مثلا یک مثال برشون میگم این لازم نیست که در این سن سال این ساجق در سر این بود پالشی میکنه این جوان این سن سالش تقاضا نمیکنه که بیای مثلا بود پالشی بکنه ما در یک اصطلاح داره میگه که جوانهای یک وطن ستون فقرات یک کشور هستند اگر وقتی که ما درباره درس جوانا
درباره تحصیل این جوان اگر ما سعی تلاش کوشش نکنیم آینده کشور بسیار زیاد به بحران میاد. بسیار زیاد تشکر، گپایتان کاملا عالی، ما موافق هستم. اما تو پخته و محکم بود. خواهش میکنم. همین دولت مردا که اگر ما را میبینه انشالله که بخیر یک چیز شوه، یک کمک خدا شور بتیم. کل ما می کم کم شور دادیم، شور دادنهای قانونی و بجای و منطقی. بله حفیظ جان. میشه ساخته میشه خوب یک کمک و شاید وقت بگیرد. توکل کل ما پروردگار. انشالله. بیا میمون شو. بازم بسیار زیاد قابلی تشکر. میتیم. لی خواهش میکنم شما به شعله ایمان میتیم. لی خواهش میکنم از ما خانه دمیجه دم پایین است. اگر با دوست همکار نازنینایتان اگر میریم بیای که بریم. حفیظ جان بسیار بایزد. قربانت سلامت باشی. بایزد باشی. بسیار مردم افغانستان دوست داره. هم در خارج هم در داخل. بسیار زیاد مردم دوستان داره. بایزد. همین شما هستین که ما هستیم. بسیار تشکر الله. قربان. بامان خدا. سلام علیکم. ماندن باشی. ماندن باشی. قربان ان شاء الله جان جرس. میایم. اموجا میایم. از ایران نیست و دنبال تا دنیا رقبی بینه در جگر نفس. بخیر است. همین این در در جگر ایران همیشه سیل میکنم برنامه تو. آمدی بخیر. بخیر. گمش که خوب شد کامل. شکر که بخیر آقای دعوتنم. گمش که چی میکنی؟ خدا را صد بار شکر که اومدیم دعوتنم. بخیر. یک وقت بخور. توکل به خدا نه هر وقت بگوی دل ماشا نو میخورین در وقتش خدا میره. خدا کریم و رحیم. والا تو سود سرسفید هم نمیشی. نه سنم بالاست. خیلی سنم بالاست. چند ساله باشی؟ 66. من یاد دلم بود بگویم نو پاید از سیماندی. خب بخیر سلام. یه خوب ترت تازه در ایران خیلی برنامه‌ای تو سعی میکنم. مدلکت بود. ام کوچه و پس کوچه. شاید برنامه سعیت میکردم. برو مقصد کمی ترنگت خوش شده. بخیر و سلامت. خوشحال شدم عزیزم. خداوند نگهدار. با عزت باشی. با خودت. چی حال داری کاکای؟ کجا بودی؟ جور خاص شما بود از کار آمدم ایشون دیدم گفتم باشه یک دفعه دیدار تو ببینم قربان سرت. جور خاص با عزت. شاید شکر بار است. یک سماعت کار میکنم. خب میشه پیسه تل نمک ببره. خوش. شب چی کرده گفتی؟ گفتم اینجا در چی اثر شمالی آمدم اینجا تاشون دیدم تا گفتم باشه یک دفعه دیدار تو ببینم. یگان چه گزارشای ما رو میبینی؟ هر شب میبینم تا بدلکت است. بدل است. برو مقصد هم خوش باشی. بدل شما دوستا یک دفعه شب میمونم هر خدا با عزت باشی. شکر با عزت جان. باشی. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر. سلام ماندن باشین. جور بخیر. تنها آرزوم این بود که ما شما را ببینیم یک روز. در ایران همیشه تعقیبتون میکردم همیشه به خدا تنها آرزوم که یک روز در کابل برم بخیر شما را ببینیم. با عزت باشین. قربان قدمایتان. بزرگی از شماست. یک چیز دیگر ما ایران میمانم و بچه ما با باراکت خودتم گفتیم اویی است که من کسایی که از ایران اینجا ما اگه میگم برو شکر که دعوتان هستی میگم شما خفه نشین از من به خاطر از اینکه میشه اونجا کاروبارتان خوب بوده باشه به این خاطر ولی نمیفهمین حال خودت بگو دیگه به خدا کار ما در ایران خوب بود بد نبود ولی خوب وطن است دیگه هر چی نباشه باز وطن است تا کی مسافرت تا کی مهاجرت دیگه گرچه کار ما خوب بود اینجا خدا مهربان توکل به خدا خدا جان گفته شما حرکت ما برکت میکنم 100% بدون شک کدام کارا در ایران زیاد است به خدا کار خیاطی زیاد است کار بودوزی بسیار زیاد است دیگه می تجارت هم زیاد است تجارت کار بودوزی آمد بودوزی بله دسکال دوزی یا آدم فابریکای ما شما بخیر توکل به خدا ان شاء الله گذشته بله یاد کاکای مصطفی که قسم میکنه باز تو گرم میایم مکت از همون بله راست سایش باز گوش میکنه بسیار خوشم میاد بسیار خوشحال شدم از زنده باشید همراه ما از ما زنده باشید سلامت باشید تشکر خدا بخیر باشید خب بیاییم که ما و شما زیاد گپا داریم با گفتن اون طرف میریم بشی ماندن باشی قرار نیست ان شاء الله بخیر است جانک جور خیر است بیا خودت هم باش بیا ماندن باشی تو کاملا روشن است از شوق روشن بود که ما چیز دیگه نگفته باشیم احساساتی شده بیا که سلام علیکم تصویری کنیم صحتت خوب است؟ خوب است اینجا. تشکر. اونجا همگی ما شما رو می‌بینه. این حال اصلا یک سلام بدی؟ سلام تقدیم همه بیننده ها. ببخشید فارسی ما خوبش نیست. یک کوشش میکنی. همین افغانی خو هستی. بله. اینی مهم است. راست خیر است که گپ زده بتانی نتانی. دقیقاً. اما تو نیست؟ خب. نام تا بر ما بگو. نام من مصطفی است. مصطفی جان گل. مصطفی جان از راه بسیار دور آمده گفتی. جناب حافظ نازنین سلام به شما و به تمام همکارای شما و به هموطنان ما. مصطفی جان تقریبا 3 روز میشه از کانادا آمدم. از روزی که از میدان ایره پیکاپ کردم دیگه شله است که حفیظ جان امروز رفتن کارته 4
وقتی که تلویزیون آریانا رو دید گفت ها گفت حفیظ جان همینجا نیست، گفت همینجا است. گفت نمیشه که ببین، گفتیم کانتاکت نمبرش پیدا کنیم که باز زنگ بزنیم و پیداش کردیم. خب بای چانس که از قرقه رفته بودیم پس که آمدیم دیدیم دوست ما دستر سرک شمارید که گفت حفیظ جان داره کن اسپا دستر سرک موتور پایین شد، گفت ما پایین ما باید حفیظ جان هم ببینیم. یک بغل کشی کنیم که از راه دور آمدی. اینا تو محکم پخته. قربانم مصطفی جان گل علاقمندتان هستیم و همیشه برنامه‌هایتان در یوتیوب می‌بینیم، تعقیب می‌کنیم. بسیار زیاد دیگه ما و همه فامیل ما بسته همه گیت ما بسیار زیاد دوستان داریم. قربانت مصطفی جان اعتراض است که ما شما افغانا کل ما محبتی هستیم. دقیقاً بسیار یک صمیمیت محکم در بین ما و شما هست. دقیقاً از کدام شهر آمده مصطفی جان؟ ما از تورنتو. خب در تورنتو اونجا فکر میکنم که همی رفیقا و اندیوالا زیاد از دیگه دمی کانادا. خب اصل گپ دایی است که نه تنها در کانادا، در امریکا، در همه کشورها همی افغانای ما کسان فقط نانشان همیشه گرم و داغ باشه و آبشان سرد باشه. ما میگم والله اینما قدرم رنگ زرد نشه. چقدر بعد آمدی مصطفی جان؟ ما تقریبا یک سال میشه، یک سال پیش آمده. یک سال پیش آمده بودی؟ بله. برو خیلی عادت کردی؟ عادت کردیم کم کم. چی کردی در این واسانه ها را برات جور کردن نکردن؟ مزه کرد نکرد؟ روزی که آمدیم یکی پندانده بود. خب یک سره دیگه فقط اینجا میمانیست، اونجا میمانیست، اینجا میمانیست. هر روز بله. بیا نان خب نمیزنی یگان زنگ نمیزنی که بیادر اینجا میمان هستیم تا هم بیا. در اینستاگرام پیام ماندم براتون ما چون دیده ندیده. یک چیز بگویم مصطفی جان، همین قماندان خانه که میرم تلفن قید میکنه. میگه دیگه اونجا که رفتی پس از دیگه اینجا که آمدی از همون خاطر اون بچه‌ها یگان این طرفش میبینن یک ذره یک رسیدگی هم نمیشه. رفیقای ما رو خدای یار جانشان یگان چیز جور کردن به نام ما دیگه میگم برو خیر اگه یک چهار پس طریقم به وطن دارا شوه و رفیقا شوه شکر. اگه از عکس ویدیو ما به وطن دارا این چیز میشه خب هر روز باید وطن که به ما یک چیزی شوه. خدا شما نایجل با عزت باشید. بزرگیتان است دیگه شما دیگه وقت شما رو نمیگیرم چون دوستان زیاد هست شاید با دوستان دیگه صحبت کنین و شما ما افتخار افغانستان هستین، ما افتخار ما هستین. ان شاء الله که همیشه خوش و موفق باشین و همیشه کامگار باشین. با عزت باشین. مصطفی جان یک روز گرفته بیار حال ارشاد شماره تماس میته، اونم شماره تماس واتساپ ما براتون میته. باز پیام کنین بیاین یک روز که ما یک قابلی مزه دارم شما را بتم به خاطر که مصطفی جان بسیار محبت کردن. او گپا است پیش ما که آمدی دیگه باز او گپا را بان دیگه او گپا را بان یک روز باز به فرصت بیا ان شاء الله حتما ان شاء الله زمانگی میکنیم و خیر یک روز بشینیم ان شاء الله یک وقت چهار شنان ان شاء الله میشینیم ان شاء الله میشینیم به خیر باشی. شکر که در وطن هستی مصطفی جان. سلامت شکر که دیدیم قربان سرت. ان شاء الله رشاد جان واتساپ برات میته اونجا یک بگی باز بیاین که یک دقیقه بشینیم ما در خدمت چیز امر خدمت با عزت باشه. باشید. قربان سرت. خوشحال شدم. با امان خدا. با امان خدا. خداحافظ مصطفی. بخیر باشید. بخیر باشید. گفتم اونجا یک نام دیگه هم از براتون میگم. اینمی منطقه را که امروز ما به تصویر کشیدیم اینجا جاده قندهار است یا کندهار وات دایه پنجم که در این قسمت نوشته است. ما به می سمت خوشحال خان گفته میریم. اینمی بیادرم بسیار زیاد طرفم سعی کرد ما چه میگه پای ما صحیح بود نبود. ما خوشت دارم خوبیش از گپای خوش برو محبتت صحیح نام مهم نیست کار خدمت است. بخیر باشی. با عزت باشی. ما هم خوشت دارم. بخیر باشی ما. با عزت باشی. بسیار تشکر. خب بیایم که بریم با ما کار داریم مانده نباشی. اومدیم حفیظ جان خان که دیدارت بکنید. خوش آمدی قدم‌های سر چشم. خیلی خوب است ان شاء الله. الحمدلله. بدر چیکدی جام فرا نگردی رقم کمیاب مر طرف تو دیدم موتر بود حفیظ جان دیدم از موتر پایین شدم گفتم یک دیدارت بکنید. صدای امبولانس که می باز ما وار خطا میشم. دیگه مریض از خداوند شفای نصیب کنه زود به خیر برسه که جور شوه. سلامت باشی. شکر که موتر است که خنک نمی. قربان سرت حفیظ جان به خیر سلامت باشی. اگه نه این رقم نمیشه گشته. نمیشه. 5 دقیقه دیگه نمیشه باشی خنک. همونطور حفیظ جان زمستان از دیگه. عزت باشی. نام تام نگفتی؟ احمد ندیم مرزاخیل هستم. ندیم جان مرزاخیل. کجا بودی بیادر کجا میری؟ گفتم ما خیلی نمیست که پرسان میکنم که
بشنوم از والا حفیظ جان قند تا میشه را کار داشتیم تا چاره قنبره دیگه پس آمدیم و میشه دیدیم تا گفتیم باش تا شایم دیدار حفیظ جان بکنیم مشتاق دیدارت بودیم گل بیادر از نه دیگه ما از خدای خود چی میخوایم جیگرت محبت است صمیمیت است شکر کنیم تو کل ما یکی باش قربان سرت حفیظ جان خان روان هستی خنک میخوری اگه باشه قربان حفیظ جان بیاین برین امرای ما میمون شد به خدای نخیر باشه سلامت باشه حفیظ جان خان بسیار تشکر با مان خدا بخیر باشه بیا اینجا بیا اینجا بیا که ببینم که کدام حادثه نشه سید جان چیال قرار انشالله خیرت است. ما گفتم کلش سیاس دیدم سفید شده دیگه خودستان دیگه هوا یک دلم بگو زنده باشه زنده سلامتی حال داری دیگه انشالله خیر بخیر دیدیم انشالله والا سلامت دیگه من تو دیدم چون علاقمند زیاد هستیم پیش دور کردیم یک دفعه بخیر باشی یکم تا میگه این موتورسیکل آدم نباید بخره بله اما ضرورت اگه باشه خب آدم میخره روا باشه بله نه چون حالا ضرورت هست مگر در شهر ما خیلی احتیاط بکار است بسیار زیاد به خاطر که رابندی است خوب است مثل پیاده وار از پیاده رو میتونی که از بغل موتر میتونی تو نگو ملامت نشه که در پیاده رو بازی رو بردن همین خب یعنی گپی است که همین کار که میشه خب همین صحیح دیگه زود آدم میرسه زود یک جای میرسه اما باز یک ذره خطر داره آدم کوشش کنه که یک ذره احتیاط کنه نه دیگه ملک آقا سرک از قاعده و قانون یک چیز نسبت به ما مردم مراعات میکنه اگر خودت مراعات کنی یک دو تا دیگه نمیکنی مراعات خو میکنیم قانون باید مراعات شود برای چی که هم جمله وسایل نقلیه به چه حساب میرن اگر بیادر مراعات نکنی باز کار خوب نیست خب الان یک پشته خو یک پشته نه یک نفره این یک پشته و دو پشتهش باز چی این دیگه بسیار خطرناک میشه باید هم یک پشته چون جایی دو نفر رو میتونه برده دیگه سه پشتهش اشتباهی که ببری غلط است دیگه ما چون این ماشین با چند پشت جور شده این ماشین قانون از حساب کمپانی برای دو نفر جور شده یکی اصلا خب برای یکیست یک دانه هم کمکی برای جور کرده یک دانه ضرورت تراشه یک نفر دو پشته و سه پشته خو بیخیشته با بله سه پشتهش خو بیخیشته سلامت دیدنتان خوش شدیم با عزت باشی برو با مان خدا بخیر باشی یه آدم چهرهش به ما آشنا بود گفتم در کجا جای دیدیمت گفت دمیدیم از زنگ دیده باشیم تو نام تو به ما بگو اول محمد دیدار محمد دیدار ولی این چی است که کتت نگردم این چی است که گریس پامپ است گریس پامپ است این چی میکنه این در موتوران کلان گریس میشه و 2-3 سال 5 سال میشه 2-3 سال میشه کار ما قدر نمیشه والا ضعیف است خیلی ضعیف است ولی چی میکنه گفتی نفهمیدم این خو چاست که موتور کلان گریس کاری میکنیم خب موتورای کلان حالا خود 20 سال میشه این کسب ما است ولی 20 سال از چیزی پیدا کردی نکردی والا چه وقتی پیدا میکنه خالی 2-3 سال میشه کار ضعیف شده حالا تو در اون جای میرفتی که موتورای کلان می بود که ولی پیش خانه ام است طرف شاری قنبر خانه ام است علی از گلباغ آمدم از دلامان گریسکاری موتورای کلان موتور کلان گریسکاری ولی چقدر باز میگیری از یک موتور کلان 50 روپیه میگیریم 10 روپیه میگیریم چی نیست یک شب والا که بخاری داشتیم در اتاق ما یخ زدن در پیاله یخ زدن چی نداشتیم ولی در 20 سال که چیز جور نشد خیلی کار دیگه شروع دیگه وسایل پیسه نداریم وقتی خوب پیسه می داشتم خالی پیسه نداریم سرمایه نیست هیچ چیم سرمایه نیست نه ولی اگه آدم اگه سرمایه بده میشه که ولی چطور نمیشه ما خیلی زیاد واگو میشه حالا خانه ما بور زخدا کنه زغال داریم بخوریم یا خود مزاق بی مزاق ما میگه چی نیست یعنی چقدر بته برات کمی سرمایه جور شود یاره تقریبا چقدر خدای واسه است خدای واسه کار است خدای واسه نه اگر به کار خودت ضرورت است به چقدر که مثلا ما خودت ضرورت داریم پتاک که 20,000 روپیه برای ما کس کمک کنه خیلی ما خوشحال میشه خب اگر کس پیدا شد باز شماره تا بگی این بچه رو بده کمرک دادش است خب صحیح است باز ما برش بگویم بیخیست این حقا خو میتونیم صحیح کسی کمک کرد شماره تا میتونه
ولی خود تلفن نداریم در خانه یاد ما رفت کدام وقت دیدم میادم برش میاد. خود کجا میباشی پیدا؟ ما در خود در کمپانی هستم در برستانی خانه ما. اینا باز دوجه پیدایت میکنه. دیگه خلاص است یا بخیر. ما تو خیر جلب. الله خود بده. بخیر باشی بیا رشاد کم پیش بیا. سلام بادار گل. اما چی تو زدی پیشتر؟ چی ده؟ ازم دور که سلام. نه خدا. جون خاصی حفیظ جان. صدای داری تو به چاش دوار. چی کنیم حفیظ جان کن جون خاصی جان که جون. کدی بخیر. امروز چی کردی گمش که با می زندگی امروز دیگه نمی کار کردیم حفیظ جان کن اونجا موتر استاد کردیم دیگه منتظر مامورین هستیم که مامورین بگیریم طرف خانه باز بریم بخیر. حسابش کردی که چند شده؟ خدا جان بزرگ است حفیظ جان 2000 روپیه کار کردیم. در روزه؟ در روز چه قش با تو میمونه؟ بالا 500 میمونه حفیظ جان کن. 500 ماه 15000 میشه. خدا را شکر است حفیظ جان. شکر. از خدا کم زیاد گزار هستیم اینمی شکر کم پیسه 5 دلار نان خو میشه حفیظ جان کن. همین میشه. بله حفیظ جان. شکر که موشه. شکر که اینمی میشه حفیظ جان کن. قربان سرت. همیشه تو خنده خود. بخیر باش حفیظ جان. معلوم میشی که این از ما. جگرت نفس حفیظ جان کن. خوش شدیم که دیدیم. قربان سرشم. برو که خسته است. این تو آدم خوش آدم میه کم خسته است کار بیا. اما تو ترنگش خوش به ما قناعت کرده. نه کل گپ سر قناعت است. فیصدی زیادتر دکانای اینمی منطقه را همین جاده قنداره چی تشکیل میده اگه فهمیدی؟ همین دکانای مستری خانه اینمی هر کس ببینی که اگر مصروف است یک چیز به زندگی باید پیدا بکنه. اگر خوراک فروشی است، اگر مستری است، اگر دست فروش است، اگر بولانی پز است، هر کس دیگه به اندازه توان خود پیدا میکنه و میبره. هرچند دلم میشه که گزارش ادامه بدم، اما یگان چیز یگان وقت آدم ناراحت میسازه. السلام علیکم. سلام شما خوب هستید؟ بخیر هستید؟ کلاگی جور هستید شما؟ شما خوب هستید؟ قربان قدمایتان که از موتر پایین شدید. همینجا جای ما نزدیک است که ما یک چای خوردن نمیرین نان. اینمی که آمدی بغل کشی کردیم همه. ما همینجا دیدم بسیار میبینم فالویت کردیم در اینستاگرام میام. هر وقت که میبینیم بسیار خوش میشم. باشی همگی اونجا میبینید کامرام از اگر چیز گفتنی هم داری بود. سلامت باشی همی که خودت از همینجا میبینیم بسیار خوشحال شد. با عزت باش. بسیار زیاد تشکر. یگان چیز آدم من ناراحت میسازه. خب باشه او بحثش باشه یک طرف خواستیم که مصاحبه کمتر باشه. بیشتر تصویر داشته باشیم که گاهی وقت شادم تصویرش چیزهایی که مثلا میباشه بسیار زیاد برش جالب نمیباشه که بر شما با تصویر بکشه، اما نهایت کوشش کردیم که تصویر زیادتر داشته باشیم در گزارش‌های ما نظر به تقاضای شما. فرصت ما تمام است. کمی و کاستی را و بزرگواریتان ببخشیم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل اگر زنده بودیم هستیم در خدمت شما. خداحافظ.